تجربه قشنگی نبود که سرمون کلاه گذاشتن یه جورایی، ولی خب اومدم بهتون تجربه‌امو بگم و بگم که چجوری از رشت رفتیم قشم. اول از همه اینجا مامان پدرامو دارید میبینید که قرآن به دست وایساده. ما به سمت فرودگاه حرکت کردیم. در مورد تور بهتون میگم بچه‌ها، ما یه توری گرفتیم که خب خیلی قیمتش بالا بود و بعد از اینکه رفتیم سفر متوجه شدیم که خیلی قیمت بالایی داشت و چون اولین تجربه سفرمون با پروازم بود و عجله داشتیم واسه اینکه قبل عید برسیم به قشم، دیگه این تور رو گرفتیم و متاسفانه اشتباه کردیم، چون نسبت به اون تجهیزاتی که حالا در اختیارمون قرار دادن و گشت و گذار خیلی قیمت بالایی داشت. ما اینجا سوار هواپیما شدیم که این میگم اولین تجربه پروازم بود و یکم هر دومون استرس داشتیم چون اولین بارمون بود. اینجا نشستیم و اینجا من گفتم راست میشه باش راست نشه چون از رشت به قشم مستقیم پرواز نداشت. ما از رشت به بندرعباس پرواز گرفتیم که توی پرواز بهمون یه دونه ساندویچ مرغ دادن که خیلی خیلی خوشمزه بود با آب پرتقال، آب و یه دونه دستمال مرطوب. اینجا من خیلی ترسیده بودم چون هواپیما خیلی خیلی تکون می‌خورد و پدرامم خواب بود، ولی خب سالم رسیدیم و یکی اومد دنبالمون که این با تور بود که ما رو برد به سمت بندر مسافری شهید حقانی که ما بلیت بگیریم اینجا و ما ورودی رو اومدیم. ما فکر کردیم این با خود همون تور باشه، ولی متاسفانه نفری 150 تومن خودمون دادیم که در اصل باید با تور می بود، ولی خب میگم که سرمون کلا کلاه گذاشتم. رفتیم به سمت این شناورا سوار شدیم و رفتیم به سمت جزیره زیبای قشم و اینجا رسیدیم و خیلی خوشحال بودیم و فوق العاده گرم بود. هر دومونم کاپشن و بافت و اینجور چیزا پوشیده بودیم، داشتیم میپختیم. یه رانی زدیم و دوباره یه ماشین اومد دنبالمون، اینم از سمت تور بود. رفتیم هتلمون خیلی نزدیک بود و اصلا پیاده هم میتونستیم بریم. یه هتل 3 ستاره برامون گرفته بود تور که نسبتا هتل خوبی بود، یعنی خیلی ترتمیز بود و نسبت به 3 ستاره بودنش بد نبود. فقط صبحونه با هتل بود که صبحونه‌اش هم سلف بود و یه چیز خیلی معمولی بود صبحونه‌اش. ناهار و شام با خودمون بود که ما از اسنپ فود ناهار سفارش دادیم که ناهارش هم بد نبود. دیگه آماده شدیم شبش، بعد کلی استراحت رفتیم به سمت گشت و گذار که تو پارت بعدی بهتون میگم کجا رفتیم. اگه دوست داشتین حتما لایک و کامنت بذارین که بقیه‌اش هم ادامه بدم. بچه‌ها این توریه که ما گرفتیم، میتونید بخونید، رو ویدیو هست همه چی. به هر کی نشون دادیم گفتن که با 27 میلیون میتونستین قشنگ برین ترکیه اشغال کنین، ولی خب سرتون تقریبا کلا گذاشتن. حالا من اومدم به شما بگم که سعی کنین با توری برانور نری، مخصوصا توی ایران. حالا سفر خارجی فرق میکنه و فقط هزینه بلیط و هتل رو بدین و برین اونجا و خودتون دیگه همونجا بلیط جاهای دیدنی رو بگیرین. خیلی خیلی به صرفه در میاد. حالا شما بگین سرمون کلاه گذاشتن یا این قیمت نسبتا معقوله.